تو این بخش دوباره مثل ردیف عقبی میایم آرماتورهای افقی ردیف جلو رو اجرا میکنیم. منتها تو این مرحله مثل شبکه قبلی نیازی است روی آرماتورهای عمودی علامت 20 سانتی متر 20 سانتی متر رو بزنیم، چون میشه آرماتورهای افقی رو روبروی آرماتورهای افقی ردیف عقب اجرا کرد. یعنی به صورت چشمی آرماتورهای جلو رو روبروی آرماتورهای عقب قرار میدیم. عبور دادن این میلیگردهای افقی دیوار برشی از داخل ستون کمی سخته، به خاطر اینکه سر میلیگردهای افقی خم داره. بهتره که خمشون کاملا استاندارد باشه، یعنی طولش رو دیگه زیادی نگیرین، عبور دادنش خیلی سخت میشه. و مخصوصا اگه تعداد سنجاقی و خاموتا در ستون دیوار برشی زیاد باشه کمی کار و مشکل همراهه. بهتره تو مرحله قبلی که ستونا رو میبندیم برای دیوار برشی سنجاقی ها رو مثل این تصویری که میبینید با سیم صفر نکنید و بذارید بعد از اینکه آرماتورهای افقی دیوار برشی تکمیل شد سنجاقی ها رو با سیم کامل محکم ببندینشون. اگه شما به عنوان ناظر هستید حتما دقت کنید که این میلیگردهای افقی خم داشته باشید، چون اکثر اکیپ‌های اجرایی برای راحتی کارشون همونجور که توی فیلم دیدید عبور دادنش از داخل سنجاقی و خاموت ستونا کمی سخته. برای راحتی کارشون میان خماشو قیچی میکنن یا بدون خم اجرا میکنن، در صورتی که حتما باید خم داشته باشه و همونجور هم که دیدید عبور دادنش سخته ولی شدنی هست. موقع عبور دادن میلیگردهای افقی دقت کنید مثلا از اینجا وارد شده، موقع خروجش باید یه شبکه بالاتر بود، یعنی یه خامود بالاتر اجرا میشد که حالا دوباره برگرده و ببریم بالاتر.